از طالبان هم خیلی طالبان هم زیر انتقاد قرار دادن که اینا هیچ صدای از اینا بلند نشدن و اینا هیچ انتقادی نکردن. چرا که همچون حرف را درباره یک کشوری که دارای سلاح اتمی هستن میزنن و اینا هیچ حرفی نمیزنن. و متاسفانه عزیزا جالب اینجاست که خب اینا همشون یک جورایی وابسته به پاکستان هستن. حالا چی همین طالبا که این که اصلا از روز روشن هستن که اینها را با حمایت پاکستان در افغانستان در قدرت رسیدن و همون کسایی که الان خیلی شدیدن اعتراض میکنن، خب اینا همشون هم یک جورایی وابسته در پاکستان بودن. یعنی همه اینها حالا چی پنهانی چی علنی یک روابطی با پاکستان داشتن، یا که خانواده های از اینا و از خیلی هاشون در اونجا هستن، یا اینکه برحال به هر نحوی به یک نحوی اینا وابستگی اونجا داشتن. و اون موقع که اینا در قدرت بدن، اینها هیچ حرفی نمی زدن و از اینها هیچ صدایی در بلند نمی شدن که هر کاری که میکردن اینها هیچی نمیتونستن بگن. و الان که طالبا آمدن اونجا حاکم شدن و اینها هیچ سخن و هیچ چیزی از اینها بلند نمیشه و اینهایی که زمانی جمهوریت سر قدرت بدن، حالا اینها باز از اونا اعتقاد میکنن که درباره همچون حرفی را درباره یک کشور بزنن، باید مسئولی از اون کشور حتما باید از اونا صدا بلند شود و باید از خودشون واکنش نشان بدن. و اینم رفته تا امروز ستاد ارتش طالبان یک انتقاد کرد و نه چندان انتقاد تند و انتقاد خیلی ملایمی و به نوع یک هشدار که نبود، یک انتقاد خیلی کوچک. و عزیزان و همه عزیزان، همه دوستان و همه میدونن که کسایی که در افغانستان سر قدرت میرسن یک نوعی یا که از پاکستان به طور علنی یا به طور مخفی، حالا هر جوری، خب اینا حمایت میکنن. اگر اینها حمایت نکنن خب اینا دوام نمیارن. اینا هر جوری که شدن از خودشون دیگه اونقدر چندان واکنشی نشان دادن نمیتونن که اونا را از خودشون برنجونن. اگر واکنش هم نشان بدن خیلی در اندازه یک بسیار یک واکنش نرم، یعنی که اصلا هموقع که بگه مردم بگه که از اینا یک حرفی زدن. و این دوستان و عزیزان خیلی از عزیزان در فضای مجازی و در خبرها خیلی از مردم شریف افغانستان سر و صدا کرده بودن که چرا همچون حرفی زدن و یک کشوری که دارای قدرت اتمی هستن و همچون تهدیدی میکنن. این تهدیدات باید جدی گرفته شوند و اگر روزی برسن، این پاکستان اگر واقعا روزش برسن، اینا هیچ هیبایی ندارن که همچون گفتهای خودشون رو عملی کنن. و دوستان و عزیزان،
باز هم امروز یک ویدیویی را یکی از عزیزان، یکی از دوستانی که در همین در این روزا که جنایت طالبان را همه شما دوستان و عزیزان شاید دیده باشین و می‌گرین در فضاهای مجازی و در خبرها در کل جا پر است از این جنایت هایی که این روزا انجام میدن درباره همین دختر خانم ها و درباره خانم های جوان که اینا را در بهانه حجاب، اولین حرفشون همین است که اینا حجاب ندارن، اگر حجاب دارن حجاب مورد نظری این گروه وحشی را ندارن، گروه حاکم را. مخصوصا اینا جاهای کم خیلی از دختر خانم ها را میبرن با خودشون، از دشت برچی و از خیرخانه و از این جاها هست و بیشترشون از دشت برچی هستن، از غرب کابل. و یکی از این عزیزان در عینی که اینها یک دختر خانم جوان را میخواستن بازداشت کنن و با خودشون ببرن، ازشون فیلم گرفته بودن و اون را هم در اختیار رسانه ها گذاشته بودن و اینها خیلی عزیزان تقلا میکردن که خودشون از دست اینها رها کنن و متاسفانه موفق نمیشن تا اون جایی که اینها فامیلایی که با این دختر خانم ها با هم هستن یا مادرشون یا بالاخره یکی از فامیل های از اینا با همینا با هم هستن و اینها هم دخالت میکنن تا بتونن بلکه از دست اینها خودشون رو رها کنن و اینها هم موفق نمیشن و همه اینها را با هم برداشته میبرن. خب دوستان و عزیزان، اینم خب خیلی جنایت بزرگی هستن اگر ما شما فکر کنیم و در کشوری که یک دختری جوان و یا یک زنی جوان بیرون برآمده نتونن، اولا که اینها را از تحصیل و از دانشگاه رفتن و از سر کار رفتن و از هر چی که فعالیت بودن محو کردن و ممنوع کردن و الان یواش یواش جمع چیکار کردن؟ شروع کردن به جمع آوری. اینا قبل از این که بیاد در افغانستان حاکم شوند همچون قصدی را داشتن. قبل از این که اینا بیاین میگفتن که اگر طالب روزی در افغانستان حاکم شوند و کل افغانستان رو بگیرن، اینها یکی از اهدافشون همین هستن که دخترهای جوان را با خودشون ببرن یا اینکه زنهای جوان را یا زنهای جوانی که بدون سرپرست هستن. و دوباره اینا وقتی حاکم شدن گفتن نه، همچون چیزایی نیستن و این چیزا دروغ هستن و این چیزا گفته های فضای مجازی هستن و گفته های کسایی هستن که در پای ما پروپاگاند و دروغ با گفته خود از اینا که درست میکنن. و خوب خیلی از مردم گفتن خب خیلی خوبه اگر اینجوری باشد. اینها بخشش عمومی اعلان کردن که بخشش عمومی میشه که حالا همه دوستان، همه عزیزان خودتون میبینین که چی کارایی میکنن. یعنی کسی که در حکومت قبلی خدمت کردن یا بودن، خودشون را که میبرن هیچی، حتی اعضای خانوادهش، حتی بچه های کوچیکشون اینا را بازداشت میکنن و اینا را در کلا در اذیت و آزار قرار میدن و بعد اونها که هیچی مشخص هستن و باز هم شروع کردن به اذیت کردن خانم های مردم و در اذیت کردن دختر خانم های جوان مردم. و دیگه جنایتی بزرگتر از این که یک فامیلی که یک دختری جوان دارن نتونن بیان بیرون و در خیابان اگر اینا رو گیر کنن با خودشون ببرن، جنایت از این بزرگتر در کجا پیدا میشن؟ و مردم هم مسئلهشون یا چیزشون همین هستن که از روزی بتوانن از ناموسشون حمایت کنن. اگر نتونن از ناموسشون حمایت کنن، خب در اون وطن موندن خب خیلی سخت است.
و متاسفانه مردم ما، حالا مردم افغانستان در این روزا خب همشون هیچ کاری خودشون نمیکنن و رجوع میکنن. همشون انتظارش هم همین هستن که سازمان ملل بتونن از اینا یک کار انجام بدن و گروه هایی که حالا اینا درست کردن، یکی نمیدونم به اسم گروه آزادی و نمیدونم به اسم حالا چند گروه دیگه هستن که یادم نیست، یکی در امریکا تازه درست کردن، یکی هم که نمیدونم گروه قدیم که از قدیم داره می جنگن. اینها اکثری از همین گروه هایی که اینا جدید درست کردن، اینا همون افسران یا همون جنرالا، حالا هر همون کسایی هستن که در همین حکومت غنی اینا شکست خوردن. اینا اکثری سرکرده هایشون از همون ها هستن. خب یک مسئله اینجا هستن، یک سوال اینجا پیش میاد، اگر اینها اینقدر موفق بودن یا اینکه اینقدر به اصطلاح، خب چرا زمانی که بهترین امکانات در اختیار اینها بودن، همو امکاناتی که الان در اختیار طالب هستن، خب قبلا در اختیار اینا بودن، تانک و طیاره و نمیدونم کلی امکانات پیشرفته اینا مجهز بودن. خب اون زمان چرا اینا جنگ نکردن؟ اون زمان چرا اینا از آمدن طالب چرا اینا دفاع نکردن که طالب نیان، یعنی موفق نشوند در علیهشون بجنگن؟ که الان با امکانات کوچیک، که الان اینطوری که خودشون میگن ما امکانات نداریم، با امکانات خیلی کوچیک در برابر اینا هر کدومشون یک جبهه گرفتن، یک جبهه باز کردن. این هم عزیزان یک نوعی مثل همون قبلا که چشم مردم خاک میزدن و کلشان دروغ بدن که مثلا میگفتن فلان جار از جنگ طالب میگیرن، فلان جار نمیدونم این کار کردن اون کار کردن، الان هم یک تصویر از خودشون نشون میدن در یک جای تاریک، یک صدای برمیآین میگن نمیدونم این کاری ما بود، چند تا رو نمیدونم فلان جا رو کشتیم، چند تا طالب کشتیم. اینها در 2 سال، حالا نمیدونم چقدر شده نشده، هیچ جای را از افغانستان اینا تالار نتونستن بگیرن، حتی یک دهات کوچیکی را. خب مردم به اینا در چیز اینا دلخوش کنن؟ اگر بگن نه ما جبهه نمیدونم فلان جبهه را داریم که از مردم افغانستان دفاع میکنن، اینا فلان جا را آزاد میکنن، اینها همون کسایی هستن عزیزان همونجا نشستن، هر کدامشون فقط در نام یک جبهه درست کردن، اونجا منتظر هستن. میگن شاید یک مسئله ما شما قدیم میزدیم، مردم میگفت مثلا شاید مثلا میگفتن آوره از سر قوقپوتا مثلا، شاید مثلا یک نفر، یعنی او اونجا بیاد به چریدن، یعنی یک نفر بزنن مثلا بکشن یا بگیرن. اینا هم همینطوری هستن، مگر شاید دوباره روزی برسن که اینها مثلا مثل قبلی، حالا میگه اینا یک کارهایی بکنن و این گروه دوباره مثلا میگه مثل سری قبلی میگه یک چیزی شبه که مثلا بیاد اینا را، یکی بیاد از راه و اینا را مثلا شکست بده، که ما هر کدوممون مثلا بیایم در میدان و بگیم مثلا ما گروه فلانی هستیم، ما فلان گروه هستیم، ما فلان گروه هستیم، یعنی ما هر کدوممون مثلا از کشور دفاع کردیم. هر کدومشون در یک نوعی همونجا نشستن، میگه اگر مثلا روزی دوباره اینا شکست خوردن، هر کدوم ما سهم داشته باشیم، نمیدونم فلانی جرنال، فلانی نمیدونم جرنال، فلانی گروه، یعنی هر کدوم ما به یک نحوی به اصطلاح سهمی داشته باشیم. اگر نه که مثلا مردم افغانستان بشینن که اینها بیان از مردم افغانستان دفاع کنن، از کشور دفاع کنن و طالب رو شکست بدن، این غیر ممکن هستن. چون که اینا همون افرادایی هستن که در جمهوریت همشون در حکومت بودن، هر کدومشون در حکومت سهم داشته بودن، هر کدومش یکشون که دمی جبهه آزادی هستن، نمیدونم یک چند پیش دیدم اصلا کلا همون جرنال بود، فکر کنم دم زمانی جمهوریت هم همین فرمانده بود، بزرگترین فرماندهشون بودن. خب اگر اینا دو زمان که تا دندان مسلح بودن هیچ کاری نتونستن، جنگ نکردن در برابر طالب، الان چجوری جنگ میکنن؟ بعد عزیزان اینها یک فریب دادن مردم هستن. حالا یک چیزی برای خودشون درست کردن، گفتم که اینا مثلا نشستن، مگه اگر یک روزی دوباره روزی از روزگاری مگه برسن و اینا مثل قبلی مگه شکست بخورن و برن، مثلا ما اونجا یک سهمی داشته باشیم میگن. اگر نه دیگه این گروه ها از دست این گروه ها هیچ کاری بر نمیاد و کاری نمیکنن. زمانی که در
جمهوریت اینا همشون تا دندان مسلح بودن کاری نکردن. الان چی کاری؟ همون زمان هم اگر بودن هم یک بچه غریب بودن و اگر با طالب می جنگیدن هم این بنده خداها کشته می شدن و دیگه اینهایی که الان هم در جبهه درست کردن و جانش هستن هیچ کدامشون اینا دمو زمان هم نه جنگ میکردن، نه در جنگ میرفتن، نه جبهه میرفتن. الان هم همینطوری هستن. اینا یک سریاشون که کلا از افغانستان خارج هستن، اینجا ها نشستن و در بهترین جاها در کشورهای ثروتمند رفتن با خودشون پولی که از زمان جمهوریت با خودشون بیرون آوردن، با پول که گریختن الان داره استفاده میکنن، بهترین زندگی ها رو میکنن، کیف میکنن. حالا چی در نزدیک در کشورهای نزدیک های همسایه افغانستان، حالا چی در دوردست ها، هر کدام اینا با بسیار پول زیاد از افغانستان خارج شدن و هر کدامشون خانه دارن برای خودشون، تو هر کشوری که هستن سرمایه گذاری کردن، بهترین زندگی ها رو میکنن. از اینجا هم الان اونجاها خب یک جبهه کوچیکی رو برای خودشون درست کردن. مگر اگر روزی که افغانستان بازم دوباره مگر در این گروه، اگر این گروه حاکم اگر عوض شد، مگر ما بالاخره یک سهمی داشته باشیم. اگر هم مگر نشد، حالا شاید در این روزا گفته گزارش همین است که میگه حکومت همه شمول برقرار شود. اگر مگر سری طالب دستن خورد و حکومت همه شمول کردم که میگه اینها میگه ما شریک هستیم، میگیم ما اونجا بودیم و دفاع کردیم. و اینم از این عزیزان و دوستان عزیزم و عزیزان، امیدوارم این حرفای من برای هیچ کسی، برای هیچ فردی خدای نکرده خوششون یعنی سوء استفاده نکنم. من طرفداری هیچ کسی به طرف هیچ کسی حرف نمیزنم. من یه حرف دل خود ماست. هر کسی که در یک روز یک جوانی را در همین فضای مجازی نشون میداد، یک چوپانی را ما گفتن هر کسی که در نام جوپان صحبت میکنه میگه جوپان مثلا فلان موتر ساخت، فلان چیز را ساخت، من خوشحال میشم مثلا موت 1 متر سرم بالا میشه چون جوپانی هستیم. حالا ما شما مگر درباره افغانستان درباره بدیش صحبت میکنم، ما شما خب سر مخم میشه چون افغانی هستیم. اگر درباره خوبیش باشه خب ما شما هم خوشحال میشیم. هر کس حق داره درباره کشور خودشون نظر داشته باشه، نظری مثبت داشته باشه، نظری منفی داشته باشه. خب حرف دل خودشونو بزنن، اینا هیچ ربطی به هیچ کسی نداره و حرف دل هر کس گفتم که حق داره حرف دل خودشونو بزنن. من مخالف هیچ کسی نیستم جز حرف دل خودم است. و اینهایی که حالا میبینیم مثلا خب یک سری ها میاد خب خانم ها و دختر خانم ها را از یک جای مشخص این گروه ظالم ورداشته میبرن، مخصوصا از غرب کابل. خب هر کی باشن خب برش خوش نمیاد که بیاد یک فرض مثال خانمی جوان را یا اینکه یک دختری جوان را از یک جای مشخص اینا به خودش برداشته ببرن. خب اینا دیگه به طوری به شانی هیچ ملتی خوش نمیاد، به هیچ طایفه. حالا به شأن ما هم که یک شهروند افغانستان هستم، خب بعد چیزی ما هم خوش نمیاد که مثلا گروهی که کل ظالمیتش، کل به اصطلاح فشارش، کل قهرش هیچ کاری برای وطن نکنه، برای آبادی وطن نکنه، جز تخریب، جز بدبختی برای مردم دیگه چیز نداشته باشه، بعدش هم شروع کنه به بردن ناموس مردم. خب این خیلی خودش وحشتناک است و هیچ کسی فکر نکنم از این خوشش بیاد که ناموسی یک قوم را، حالا ناموسی یک کسی را به اصطلاح خب هر کی باشه فرقی نمیکنه، ما شما همه ما شما افغان هستیم، افغانی هستیم. اگر در کشور ما ناموس یکی رو میبره خب میگن افغان، این دیگه فرقی نمیکنه. اگر از یک جای اینا از غرب کابل میبرن باید کل افغانستان مثلا دست به یکی شون، کلی ها مثلا صدا بلند کنن که این کار نشون. اگر از خیرخانه و تیمینی از اینجا میبرن هم مردم باید دست صدا بلند کنن و دست به یکی شون که نباید این کار شون. نباید ایده‌ای که مثلا فرض کو از غرب کابل میبره یک ایده خوشحال شوه، اگر از یک جای دیگه هم بره یک ایده دیگه خوشحال شوه، اگر از یک جای دیگه هم بره یک ایده دیگه خوشحال شوه. این خیلی بد است. این خب مسئله ناموس، خب اینا وقتی که یک دختری جوان رو به خودشون برداشته میبرن، شما فکر کنید در عاقبتی از این کار ببینید چقدر لکمه به
فامیل از این مخوره، چقدر لکمه به اون دختر خانم که اینا به خودشون برداشته میبره به اون مخوره، چقدر لکمه به زندگی اون مخوره که اینا به خودشون برداشته میبره به جای نامعلوم، چشم اونا رو میبرن در کجا و کجا معلوم نیستن، حتی فامیلشون ازشون خبر نداره تا اینکه خودشون رها کنن و خودشون بیان. خب اینا خیلی مسئله هستن که اگر کسی انسان باشه، اگر کسی به اصطلاح دل تو سینه‌اش داشته باشه، خب به درد میاد و طاقت نمیاره. و اگر کسی که در فضای مجازی باشن خب باید بگن، باید مثلا صدا بلند کنن و باید هر چیزی از دستش برمیاد. حالا اگر کاری زیادی بر نیامد، یک 4 کلام گپ که برمیاد که بگن آقا همچون کاری شده. خب دیگه اینم عزیزان گفتم نظری ما بود. هر فرد افغانستان حق دارن نظر خودشونو بگن، چی مثبت چی منفی. و